جشن کرده روز 9 ربیع و یک دروغی به رسول خدا بستن که این حدیث از مولای ما خالفه دوم است. گویند که رسول، اجازه دارم بگویم، گفتن که رسول خدا در مدح ام المؤمنین عایشی فرموده است که ترید آبگوشت است. این حرف از جناب عمر است، چون مارمولک را آبگوشت میکرد میفرمود ترید این آبگوشت جناب ام المؤمنین است. حدیث مجمل، حدیث مفصل بخوانید از این مجمل. الا و لعنت الله علی القوم الظالمین. عرضی عجب فرمایشی اگر ندارید من از حضور شما مرخص شدم. سلامت باشید، زنده باشید. خیلی متشکر. خدا خیر بده به شما، خدا عافیت بده.